امروز 4 ژانویه شنبه 15 دی ما در خدمتتون هستم. یه سر بزنیم به تحلیل بیت کوین، ببینیم بیت کوین چه هدفی میتونه شروع خودش داشته باشه. توی این هفته شنبه هستیم، ممکنه مومنتوم نداشته باشیم. تمام اتفاقاتی که قبلا داشتیم الان هست تا دوشنبه که هم بازار فارکس باشه هم خود مارکت باشه. بعد صبر کنیم تا یه مومنتوم درست حسابی بگیریم. 30 ثانیه وقتتون رو در اختیار من بذارید. من می‌خوام یه صحبت واسهتون داشته باشم. ببینید من ویدیو میذارم، محتوا میذارم واسهتون. شما صرفا جنبه حالا پولی و مالی و نمیدونم اومده ویدیو گذاشته توی یوتیوب و این کارا رو کرده پول در بیاره، اینا رو نگاه نکنید. یعنی من همین ویدیو رو اگه بخواید میذارم توی تلگرام، میرید اونجا دانلود کنید، مثلا تو تلگرام دانلود کنید ببینید. من صرفا دارم تحلیل رو میذارم. یعنی همیشه جنبه اقتصادیش رو نگاه نکنید. یه تحلیلی بورانه، بیا بشین تحلیل رو نگاه کن. چه میدونم من دو شب پیش واسهتون تحلیل چیزا گذاشتیم. حالا تحلیل اصلا اینکه کریپتو چیه، اصلا چند نفرتون مثلا با کریپتو آشناییت دارین که ببینید هدفش چیه، بنیادی ببینید هدفش چیه. حالا فردا شبم باز یه ویدیو خفن دیگه راجع به کریپتو داریم، من تحلیلا رو میذارم، اقتصادیاشون رو میایم چک میکنیم. چرا از دستش بدی؟ یعنی حالا من نمیخوام اصرارم کنم بگم بیا حتما ویدیو منو بشین ببین، نه اصلا ویدیو من نشین ببین، برو ویدیوش نمیدونم هر کسی دیگه یا ببین، چون باید بالاخره از ویدیو خوشت بیاد که مثلا با استراتژی خوشت بیاد. من میگم حداقل بشین استفاده کن، از مال من استفاده نکردی از مال بقیه استفاده کن. یعنی حالا وقت گذاشته میشه، بالاخره یه زمانی صرف میشه، یه هزینه صرف میشه، یه استفاده ای داشته باشین. من خودم هم قبلا شاید همینجوری بودم، یعنی میگفتم اوه مثلا میخواد واسه همین پول بیاد این کارا رو کنه، بخواد مثلا چیز کنه. وقتی متوجه شدم مثلا موضوع چیه، اصل چیه، تمامی حالا ویدیوهای آموزشی ها که هست میشینم میبینم، خارجی راجع به حالا ایچیموکو، کتابایی که باشه. من خودم هم همچنان آموزش میدم، بازار تهی نداره که آموزش نبینی بگی من کامل شدم. گفتم مثلا یه صحبت خودمونی با هم داشته باشیم. بریم سراغ ماهیانه. بخوام ماهیانه رو واسهتون یه نگاهی بندازم. کندل ماهیانه پیش که با سالم بسته شد، کندل قرمز بود، شادو رو به بالا داشت، شادو رو به پایین نداشت. آیا نشان از برگشت داریم؟ میتونیم. آره، چرا مثلا نشان نداشته باشیم؟ فاصله تنکان کیوجن زیاد شده، فاصله کندل با خطوط 63 زیاد شده، همگی خطوط با هم فلت شدن، فاصله خطوط با ابر زیاد شده، اسپن بی اینجا فلت هست، یه کفی ها اینجا داریم که مثلا میتونیم کف رو در نظر بگیریم واسه مثلا ریزشمون. ولی آره نشان از برگشت داریم، ولی حالا میریزیم بعد نسبت به شرایط دید. آیا یه دفعه شارپ میریزیم، مثلا مثل اینجا شارپ میریزیم؟ ممکنه مثلا بیاد اینجا شارپ بریزه دوباره مثلا بره بالا. اینا دیگه بعد لحظه‌ای چک کرد، اخبار رو چک کرد، شرایط رو چک کرد. فعلا ADX حجم رو به بالایی داره، قدرت رو به بالایی داره. من تا الان قبل من گفتم اگه اشتباهاً، چون توی حال دهنم افتاده به ADX میگم حجم، شما منظورتون قدرت باشه، یعنی دیگه خودتون بفهمید منظور من از ADX که میگم حجم داره قدرت داره، چون ADX که حجم نشون نمیده، قدرت روند نشون میده. من حالا اشتباهی مثلا میگم حجم، ولی حالا ADX قدرت روندش داره. از طرف دیگه دیای مثبت رو به پایین میره، دیای منفی هم ثابته تقریبا. یه روند صعودی ملایمی ها داریم که بخوایم مثلا واسه آینده یه دیدی داشته باشیم. میریم تایم هفتگی. تایم هفتگی خب ما از محدوده های 105,000 تا ریجکت شدیم یک بار، و تا محدوده های 91,000 تا هم اومدیم پایین شادو زدیم. الان با این کندله ما میتونیم مثلا صعودی بشیم، حرکت مثلا رو به بالایی داشته باشیم. آره کندل خوبیه، میتونه کندل برگشتی باشه، یه اصلاحی در روند بوده، میتونیم ادامه روندمون رو مثلا داشته باشیم. میتونیم هم نه مثلا بخوام یه پیدا کنم، میتونیم مثلا اینجاها، شاید مثلا اینجاها یه کندل قرمز بوده، این کندل سبز رو داریم، میگم شاید خیلی مهیا نیست اینجا. مثلا خوب بخوام پیدا کنم، مثلا خوب الان در دستم نیست که مثلا بخوام پیدا کنم، ولی آره میتونیم مثلا نشانه از ادامه یه روند سعودی داشته باشیم. بین تنکان و کیجن فاصله خوبی افتاده، 63 شیب رو به بالایی داره، 93 فاصلهش با 63 همچنان ثابت مونده، اونقدر زیاد نشده. اسپن آ اسپن بی فلت هست، ثبات روند داریم، قدرت روند آنچنان نداریم. توی ADX قدرت روند داره به بالا حرکت میکنه. DI ها انتظار ما رو واسه کراس نزولی دارن مهیا میکنن، انگار دارن مثلا یه جور حالت کراس نزولی به خودشون میگیرن. ممکنه مثلا یه اصلاح داشته باشیم، ممکنه یه حالا اصلاح زمانی یا قیمتی داشته باشیم واسه یه بیت کوین توی تایم هفتگی. ولی اینجا هم بخوایم نگاه کنیم یه تحلیل زمانی بود که 52 تاست دیگه، یعنی من تحلیل زمانی میگیرم 52 تاست. اینا اگه بیاریم جلو میشه 51 که مثلا بیاریم عقب میشه 51. رفتیم بالا خوردیم این کفه، دقیقاً با اصلاح زمانی ما یه حرکتی رو داشتیم. من اینا رو مثلا درست می‌ذارم چون من 52 تا می‌ذارم، یکی بعدش کم شده دیگه که مثلا میفته همینجا که یه حرکت رو به بالایی رو داریم می‌ذاریم. پس توی تایم هفتگی هم بخوام دید داشته باشم
اینه که تا زمانی که زیر 92000 تا نیومدیم نزولی نمیشیم، تا زمانی هم که بالای 101000 تا نرفتیم صعودی نمیشیم. اینم تایم هفتگی. تایم روزانه بیت کوین. ADX قدرتی نداره جای تایم روزانه، با اینکه کندلا صعودی هستن، سبز هستن، ولی DI نشان از حالا نزول داره بهمون میده، ولی نزول قوی هم نداره. شکار شکارچی توسط تنکانو کیجن اتفاق افتاده، ما وارد اپ شدیم، از اسپن آ رد شدیم، داریم رو بالا حرکت میکنیم، فشار روند تا حدی گرفته شده، بالای سر کندلا فلت کیجن هست و مقاومت هفتگی هست. اگه اینجا رو بشکنیم 100000 تا 101000 تا رو بشکنیم، من دید صعود رو روی بیت میبینم، تا قبلش دید صعودی نمیتونم داشته باشم. فعلا زد و نقی زیاده، روند نداریم توی روزانه. کلیات روند رو میتونیم بگیم صعودیه. چرا؟ چون هنوز اپگرات نزولی انجام نداده. ADX توی روند حال نزولی که اگه بخواد نشون بده قدرتی نداره، توی روند صعودی هم که اگه بخوایم داشته باشیم هنوز قدرتی نداره. پس تو جفت روندا قدرتی نداره. از طرفی دیگه 6093 فاصله خوبی ها به نسبت دارن، نزدیک نشدن که ما دید نزول هم بگیریم. شرایط توی روزانه جوری هست که مثلا بگم روند آنچنان نداریم و بریم تایم پایینتر روند مثلا چک کنیم ببینیم توی تایم پایینتر مثلا روند چجوریه. توی 4 ساعته ما یه سیگنالی بهتون دادیم که توی 1 ساعته میرم واسهتون چک میکنم. روندی که توی 4 ساعته شکل گرفت روند خوبی بود، روند پرقدرت خوبی بود. ما تا اینجا رنج بودیم، از اینجا که دقیقاً فاصله شکست اسپن بی بوده، حالا امتداد فلت 93 بوده، همسانیش با فلت 63 بوده، محدوده مهمی بوده. چندین بار حالا مثلا اینجا شادو زنیا بهش صورت گرفته، اینجا یک کفی مثلا بوده، باز اینجا اومده یه سقفی شده، اینجا باز یه سقفی شده، جای مهمی بوده. ما اینجا شکستیم و شرایط هم جوری بوده که کراس تنکانو کیجن حتی قبل از روند مثلا صورت گرفته، یعنی یه دیدی ها میتونسته بهمون بده. از طرف دیگه اینجا ما یه بار دی آی ها مثلا کراس سودیشون رو انجام دادن ولی قدرتی ها نداشتن. اینجاها رنج بوده، اینجا دیگه آقا گفته قدرت داره میاد. کندلا ما داشتیم میدیدیم که قدرت داره وارد میشه. حتی بخوایم مثلا هیکنشی هم نگاه کنی از نظر قدرت روندی، اینجاها که دیگه مثلا چیز بوده، اینجا بهمون سیگنال داده شده، حالا مثلا چیز تغییر میکنه دیگه. اینجا که مثلا بهمون سیگنال داده شده، با این چند تا کندل اصلا شما میتونید پیشواز هم یه حرکتی ها داشته باشید. چرا؟ کندلا اومدن اینجا شکستن، اینجا دوباره تنکان رو به بالا شکستن، شیب تنکانو کیجن با هم بوده. 26 تا بریم جلوتر، اینجا اسپن آ داشته با یه شیب زیادی رو به بالا حرکت می‌کرده. درسته اسپن بی فلت بوده، خب مثلا ما ادیکس هم داشتیم می‌دیدیم که مثلا سودی بوده، دی آی ها هم داشتیم می‌دیدیم که مثلا سودی بوده، بالاخره پارامترها گذاشته بودیم کنار هم. ولی اگه نمی‌خواستید مثلا ریسکی پوزیشنتون رو باز کنید، بس سعی می‌کردید اینجا میشکسته، حالا میمده یه پولاکی می‌زد اینجا رو مثلا رد می‌کردید که مثلا میتونستید پوزیشنتون رو باز کنید. اینجا رو مثلا دارم میگم که نمی‌خواستی ریسکی باشه، مثلا با میمدید اینجا سر می‌کردید یه پول بک می‌زده، با برگشتش اینجا مثلا یه پوزیشن باز می‌کردید واسه خودتون. ولی فعلا بخوام در نظر بگیرم این کراس تنکانو کیجن که صورت گرفته که هیچ، یه گپی هم که بینشون افتاده، کندلا هم که الان جوری ندارن، امکان داره مثلا از تنکان یه حمایت رو به بالا بشن. اسپن بی اینجا فلتش خیلی بزرگه، میشه یه دید مثلا خوبی ها بهمون بده که مثلا کندلا رو بکشونه به سمت خودش، فیکی داشته باشه، یعنی مثلا بیاد اینجا کندلا یه شکستی داشته باشه، مثلا ما دوباره بگیم نزولی شدیم ولی فیکش کنه دوباره رو به بالا مثلا حرکتی داشته باشه. یه همچین اتفاقی هم میتونه واسه ما رقم بزنه. از طرف دیگه هم 6393 هم روی هم افتادن و راحت میتونن کراس سودیشون رو انجام بدن. کیجن توی اپ مونده داره به 6093 بازی میکنه. لازمش اینه که زمانی که توی 4 ساعته بیاین دقت کنید، زمانی که کیجن 6393 رو به بالا بشکنه، ما میتونیم حرکت سعودی رو روی کندلا ببینیم توی 4 ساعته. من برم خود پیوت پوینت رو آپدیت کنم واسهتون. خطوط پیوت پوینتی که داشتیم روز قبل مثلا بهتون نشون بدم، من مثلا تریگر ورودم اینجا مثلا داده بودم بهتون، گفته بودم تا این سقفه. ببینید دیگه شما مثلا میتونستید پیشواز برید دیگه، این باکس مثلا بزرگیه، مثلا خود من اینجاها مثلا میخواستم ورود میکردم، من اینجاها الان مثلا ورود نکردم، اینجا رو ورود نکردم رو خود بیت کوین. اینجا مثلا شما میتونستید یه پوزیشن باز کنید، یه استاپی هم مثلا بذارید زیر مثلا این خطه و نقطه ورودتون هم که اینجا میشده دیگه، نقطه ورودتون بعد از این شکسته مثلا رنج سقفه بوده. اینجا مثلا دیگه میتونستید حالا با هر لولی که دوست داشتید دیگه سیو سود کنید، پوزیشنتون مدیریت بکنید. حساب یکم بزرگ بود، آره حساب واقعا یکم بزرگ بوده، میتونستید تو ترم پایینتر کوچیک‌ترش هم بکنید، ولی جاش هم میگم جای مثلا خوبی نبوده که مثلا تریگر آنچنان خوبی بهم بده. ولی گفتم دیگه اینجا رو بشکنه ما میتونیم سودی شیم و شدیم. من واقعا الان داریم روش رنج میزنیم. من نقطه ورود رو هم آپدیت کنم، پیوت پوینتر هم واسهتون آپدیت کنم تا شرایط رو ببینیم شرایط کلی مثلا چه جوریه. بیایم این خطوط هم بذارم اینجا،
اینا مثلا بیارم بذارم بالاتر. این که اینجا میاد. دید نزول آنچنان ندارم به بازار، یعنی اگه کلیات رو بخوام نگاه کنم تایم به تایم که دارم میام پایین‌تر، دید نزولی ندارم دیگه. یعنی اگرم حرف از نزول میزنم، شما دیگه نسبت به پوزیشن خودتون برید مدیریت کنید ببینید مثلا نزولی هست یا نه. دید نزول ندارم که مثلا بخوام بگم آره نزولی داریم میشیم. اینجا اینم درستش کنیم، بیایم اینجا ویزیبیلیتی اوکیه. خب اینم از خط پیوت پوینت و محدودهایی که داریم. اینم که هفتگی، اینا که درسته. بریم یک ساعته. توی یک ساعته نقطه ورودی که میتونستیم داشته باشیم بعد از شکست همینجا، اینجا مثلا من تریگر ورود داده بودم دیگه بهتون که میشه 2 روز قبل. اینجا اصلا خودتون دیگه شاهدید، اصلا شکل و شمایل کندل رو اصلا میتونید ببینید. با شکست اینجا این سقفه شما میتونستید پوزیشنتون رو باز کنید، ولی مارکت که نمیتونستید. لیمیت میتونستید بذارید، استاپ میتونستید بذارید، مثلا اینجا پوزیشنتون رو باز کنید، مثلا با یه استاپ اینجا یا مثلا استاپ اینجا مثلا میتونستید یه مارکتی بزنید یا مثلا یه استاپایی بزنید اگه مثلا پشت چارت بودید. هدفم که میگم هدف مثلا اینجا بود که نرفته، مثلا هدفهای بعدیمون هم مثلا اینجا بوده، لول خود ایچیموکو هم هست اینجا، مثلا اومده شادو زده مثلا برگشت خورده. من اگه مثلا تاکید نمی‌کنم که خودتون مثلا بعد دونه دونه چک کنید، چون خود ایچیموکو پارامتر زیاده، تحلیل مثلا من خیلی طولانی میشه. فعلا بخوام دید داشته باشم، اگه نیاد فیک کنه، یعنی مثلا نیاد محدوده 97000 تا رو فیک کنه، میتونیم مثلا اگه شکستش انجام بدیم کفای پایینتر مثلا روی بیت کوین ببینیم اگه نیاد فیکش کنه. ولی اگه بیاد فیکش کنه دوباره برگشت بخوره که مثلا میتونیم دوباره با همین تریگر مثلا همین لول دوباره یه نقطه ورود دیگه پیدا کنیم. پس اگه فیک نکرد اومد مثلا رو پایین حرکت کرد، لول‌های پایین‌ترمون رو داریم، با بیت کوین هم میتونیم مثلا چک کنیم. اینجا خود مثلا ایچیموکو هم اینجا مثلا یه لول، باز اینجا مثلا یه لول، همینجوری لول‌های پایین‌تر رو داریم. ولی اگه مثلا اومد فکر کرد به بالا، ببینید چقدر مثلا میاد پایین، بعدا دوباره مثلا تریگر رو با خودتون آپدیت کنید. فعلا دیدی واسه نزول نمیتونم مثلا بهتون اونجوری بدم، شاید اصلاح داشته باشیم. میگم اگه اصلاح بود که مثلا باز نکنید پوزیشنتون رو، بذارید مثلا روندش رو بگیره به خودش، بعدا پوزیشنتون رو باز کنید. ولی دید سودم بخوام بهتون بدم بعد از همین سقفه جای خوبیه، به شرط اینکه کیجن رو به بالا حرکت کنه، تنکان رو به بالا حرکت کنه. اینجا اسپن آ داره رو پایین میره، اسپن بی هم داره رو به بالا میره، یعنی هم جهت هم دارن یه حرکتی میزنن. این یکم کارو ریسکی میکنه واسه ما. 60 93 هم که جای خوبیه، ADX خودتی نداره، دی آی هم یه جوری دارن حالت نزول رو بهم نشون میدن. پس شرایط یکم حالت اصلاحی داره به خودش میگیره، ولی شاید اصلاح قوی نباشه. اینو دیگه خودتون مثلا نسبت به شرایط بسنجید. این بود کلیاتی از خود تحلیل بیت کوین. میگم روند نداریم، آنچنان تحلیلی هم نداریم، یعنی کلیات بیت کوین اینجوری بود. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید، اگه نظری انتقادی دارین توی کامنت واسه من بنویسین. با سابسکرایب کردنتون از من و کانال حمایت بزرگی میکنید. اگر هم کلا از تحلیل خوشتون نیامد میتونین دیسلایک کنید. امیدوارم روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.